به نام خالق هستی، روانشناسی فروش، فصل 5، قرار ملاقات بیشتر. وقتی مردی بیشترین تلاش خود را می کند و نیازهای خانواده و جامعه خود را برآورده می سازد، عادت موفقیت را در خود ایجاد کرده است. ماک آر دوگلاس. مهمترین قاعده برای موفقیت فروش صرف وقت کردن بیشتر با مشتریان احتمالی بهتر است. هرچه فرصت بیشتری را با مشتریان احتمالی صرف کنید، طبق قانون احتمالات فروش بیشتری می کنید و به همین اندازه موفق‌تر می شوید. یافتن اشخاص بیشتر برای صحبت کردن با آنها و بعد مراجعه نمودن برای نخستین بار به آنها جالبترین بخش فروش است. تمام آگهی‌های تجاری برای تسهیل بخشیدن به این کار است. یافتن مشتری احتمالی بخشی از فروش است که بیشترین استرس را با خود به همراه دارد. بسیاری از فروشندگان از آن جهت در کار خود ناکام می‌مانند که در زمینه فروش یابی فاقد مهارت‌های لازم هستند. می توانید هر مهارتی را بیاموزید. خوشبختانه پیدا کردن مشتری احتمالی مستلزم داشتن مهارتی است که همه می توانند آن را بیاموزند. اگر دیگران می توانند به راحتی مشتری پیدا کنند، این نشان می دهد که شما هم نیز می توانید به راحتی این کار را بکنید. کافی است از راهکارها و تکنیک‌هایی که دیگران از آن استفاده کرده اند شما نیز استفاده کنید و بعد آنها را با کار خود تطبیق بدهید. بعد از این کار موفقیت فروش شما تضمین می شود. تا بدینجا اندیشه خلاق داشته اید و بازار را تحلیل نموده اید. شما امتیازات رقابتی عمده خود را شناسایی نموده اید و از موقعیت منحصر به فرد فروش خود آگاه گشته اید. شما می دانید بهترین کسانی که می توانید با آنها حرف بزنید چه افرادی هستند. می دانید به آنها چه بگویید. می دانید آنها چرا از شما خرید می کنند و از رقیبانتان خرید نمی کنند. شما تفنگ خود را خشاب گذاری کرده اید و حالا نوبت آن است که هدف را نشانه بگیرید و به آن شلیک کنید. این بخش دشوار کار است. اکنون زمان آن است که با مشتری تماس بگیرید. این بخش مهم کار فروش است که باید بر آن احاطه پیدا کنید. فرایند مشتری یابی. تحلیل ادامه‌دار محصول و بازار به شما جریانی ادامه‌دار از مشتریان بالقوه می‌دهد. گروه‌های جدیدی پیدا می‌کنید که می‌توانید با آنها تماس بگیرید. تماس اول شما با مشتری فرایند را شروع می‌کند و بنابراین هر برخورد یا مقدمه شما باید قبل از برنامه‌ریزی شده باشد تا هدف‌های زیر تحقق پیدا کنند. مشغله ذهنی را از میان بردارید. روش شما باید به گونه‌ای باشد که مشغله ذهنی مشتری بالقوه را از میان بردارید. با هر کس که تماس بگیرید مشغله ذهنی دارد و به موضوعات مختلف فکر می کند. همه درگیر مسائل خود هستند. هر کس را که بگویید در زمینه کار، خانواده، سلامتی، شغل، بدهی‌های بانکی و غیره مشغله ذهنی دارد. تا زمانی که نتوانید این مشغله های ذهنی را از میان بردارید، فرصتی برای ارائه فروش پیدا نمی کنید. بعضی از فروشندگان زنگ می زنند، خودشان را معرفی می کنند و بلافاصله درباره کالا یا خدمت خود حرف می زنند. روش بهتر این است که وقتی به مشتری زنگ می زنید و خودتان را معرفی می کنید بپرسید من به 2 دقیقه وقت شما احتیاج دارم. آیا زمان مناسبی برای حرف زدن با شما هست؟ تنها وقتی مشتری بالقوه گفت که چنین فرصتی دارد درباره کارتان با او حرف بزنید. قرار ملاقات را بفروشید، نه محصول را. به هنگام تماس تلفنی درباره محصول یا قیمت خود حرف نزنید مگر آنکه بتوانید مطلقاً به این نتیجه برسید که بدون ملاقات می توانید کالای خود را بفروشید. این قاعده بسیار مهمی است.
فروشندگان جوان در اشتیاق برای گذاشتن قرار ملاقات در چند جمله تمام جزئیات مربوط به کالای خود را توضیح می‌دهند. اگر این کار را بکنید، در واقع فروش خود را از بین می‌برید. مشتری اطلاعات کافی ندارد و بنابراین نمی‌تواند به پیشنهاد شما جدی فکر کند. به جای آن به شما خواهد گفت به این کالا علاقه‌ای ندارد. این گونه تماس تلفنی شما بی‌حاصل می‌شود. کلمات خود را به دقت انتخاب کنید. وقتی فروشندگان نخستین بار مشتری را ملاقات می کنند، بلافاصله درباره کالایشان حرف می زنند و این در حالی است که ممکن است مشتری هنوز در حال صحبت با تلفن، امضای چک، جابجا کردن کاغذها و یا انجام دادن کاری دیگر باشد. ذهن خریدار احتمالی می تواند هزاران کیلومتر از شما فاصله داشته باشد و او به شما توجه نمی کند. ممکن است شما در حضور او نشسته باشید، اما او به مسائل مختلف زندگیش فکر می کند. کار شما باید این باشد که قبل از صحبت کردن او را از مشغله ذهنیش دور کنید. اولین کلمات شما باید معادل پرتاب کردن یک آجر به شیشه پنجره اتاق باشد. حرفی بزنید یا سوالی بکنید که توجه او را به خود جلب کند. اما هنوز بحثی بر سر کالا یا خدمت شما وجود ندارد. طرز ساده پاره کردن مشغله ذهنی. سالها قبل فروشنده‌ای بود که برای کورنینگ گلاس کار می‌کرد. این سالی بود که شرکت شیشه‌های نشکن را برای اولین بار به بازار عرضه کرد. این محصول برگه پلاستیک شفافی بین دو قطعه شیشه قرار میداد و در نتیجه مانند اغلب شیشه‌هایی که خرد می‌شدند شکسته نمی‌شد. این فروشنده جوان با محصولات جدید خود به بازار رفت و در مدت 1 سال بهترین فروشنده شیشه‌های نشکن شد. در همایش ملی فروش او جایزه اول عملکرد فروش را دریافت کرد. بعد از او دعوت کردند که رمز موفقیت خود را با سایر فروشندگان در میان بگذارند. آنها می‌خواستند بدانند چطور شد که او توانست شیشه نشکنی بیشتر از دیگران بفروشد. منافع را توضیح دهید. او توضیح داد قبل از هر کار از کارخانه خواستم شیشه های نشکن را در قطعات مربع‌های 15 در 15 سانتی متر برش دهد. وقتی به نزد یک مشتری احتمالی می رفتم از او می پرسیدم دوست دارید شیشه ای را که نمی شکند به شما نشان بدهم؟ تقریبا بدون چونه چرا خریدار می گفت این امکان پذیر نیست. باور نمی کنم. شیشه را روی میز او می گذاشتم و با چکش کوچکی که داشتم به آن ضربه می زدم. مشتری بلا فاصله از جا می پرید. دستهایش را روی چشمانش می گذاشت تا از خورد شیشه آسیب نبیند. بعد وقتی نگاه می کرد و می دید که شیشه نشکسته حیرت زده می شد. بعد از آن کار ساده می شد. از او می پرسیدم بسیار خوب حالا چقدر می خواهید؟ بعد برگه فروش را بر می داشتم و شروع به نوشتن می کردم. آن را به همه آموزش دهید. کورنینگ گلاس به قدری تحت تاثیر این روش فروش قرار گرفت که برای هر یک از فروشندگان خود چکشی سفارش داد تا آنها از این وسیله برای فروش استفاده کنند. اما سال بعد بار دیگر این فروشنده مقام اول فروش را کسب کرد. دوباره از او پرسیدند امسال چه کردی که بیشترین فروش عاید تو شد؟ مشتری را به کار بکشید. او در جواب گفت می‌دانستم که همه می‌خواهند به این روش من فروش کنند. با خود گفتم باید تغییری در کار بدهم. از این رو وقتی به مشتری مراجعه می‌کردم و می‌گفتم می‌خواهی نشانت بدهم که این شیشه شکستنی نیست، او حیرت زده می‌گفت که می‌خواهد. حالا من چکش را به دست او می‌دادم و می‌گفتم که محکم به شیشه بکوب. وقتی او با آخرین نیرویش بر شیشه می‌کوبید و نمی‌شکست، با کمال میل خریدار کالای من می‌شد. شروع خوب نیمی از موفقیت است.
شروع خوب با سوالی قدرتمند در زمینه نتیجه و مصرف کالای شما می تواند شما را تا انتهای برنامه فروش به پیش ببرد. یک شروع قدرتمند می تواند مشغله ذهنی خریدار بالقوه را از میان بردارد. زمان شما محدود است. در شروع جلسه خود 30 ثانیه فرصت دارید تا توجه کامل خریدار را به خود معطوف سازید. در 30 ثانیه اول خریدار احتمالی تصمیم میگیرد که آیا از شما خرید بکند یا نکند. اگر آن دست کنید و یا سوالات عمومی و کلی بپرسید، خریدار را بی‌حوصله می‌کنید. در این زمان بازگردانید او را به صفحه خرید دشوار می‌کند. متخصصان معتقدند که نخستین 15 تا 20 کلمه‌ای که از دهان شما خارج می شود تکلیف بقیه مکالمه را روشن می کند. باید این کلمات را به دقت انتخاب کنید و آنها را مرتب تمرین کنید. نباید کار به شانس واگذار شود. در نتیجه نخستین 15 تا 20 کلمه‌ای که از دهان شما خارج می شود تکلیف بقیه مکالمه را روشن می کند. این را به خاطر بسپارید. درباره تک تک کلماتتان برنامه ریزی کنید. عبارات و کلمات آغازین شما باید به طور دقیق برنامه ریزی شوند و آنها را جلوی آینه بارها و بارها تمرین کنید و بعد آنها را به خریدار احتمالی بگویید. ببینید چه واکنشی نشان می‌دهد. اگر خریدار احتمالی با علاقه واکنش نشان نداد، باید درباره پرسش‌های اولیه خود تجدید نظر کنید و آنقدر تلاش کنید تا به واکنش مطلوب برسید. تماس تلفنی برای قرار ملاقات. من این را با توجه به تجربه خودم آموختم. وقتی به کار آموزش کادر فروش مشغول بودم، تلفنی با اشخاص صحبت می کردم و به آنها می گفتم می خواهم درباره آموزش کادر فروششان با شما حرف بزنم. آنها با شنیدن حرفهای من معمولاً جوابهای از این دست می دادن: از عهده‌اش بر نمی آید. فرصت آموزش دادن افرادمان را نداریم. ما خودمان برنامه آموزش فروش داریم. افراد ما به آموزش احتیاج ندارند. فروش در حال حاضر کم است و نمیتوانیم هزینه اش را تأمین کنیم. ما در بودجه خود وجهی برای آموزش در نظر نگرفتیم. اینها با تغییراتی جزئی حرفایی هستند که مشتریان بالقوه همیشه تحویل فروشندگان میدهند. کلمات شروعی خود را بازنویسی کنید. وقتی فهمیدم با روش خودم به جایی نمیرسم، به مرور و بررسی آنها نشستم. چندین ساعت و چندین روز روی این کلمات شروعی کار کردم. میخواستم بدانم چگونه به شیوه بهتری میتوانم برنامه‌ام را ردیف کنم. بالاخره متوجه شدم کجا اشتباه میکردم و شیوهی برای مقابله با آن پیدا کردم. به اولین نکته‌ای که برخوردم این بود که باید مطمئن می شدم با شخص مناسب و مسئولی صحبت می کردم. چه کسی مسئول خرید دوره‌های آموزشی در یک سازمان تجاری است؟ مسلماً او کسی بود که مسئولیت آموزش فروش برای فروشندگان را به عهده داشت. صاحب مؤسسه یا مدیر فروش. دومین پرسش من این بود: نیاز اولیه و یا نکته مهم برای مشتری احتمالی من کدام است؟ این نیز کاملا مشخص بود. مشتری ایدئال من علاقه به آموزش فروش نداشت. او به فروش بیشتر می اندیشید. می خواست نتایج فروش خود را بهتر کند. به این نتیجه رسیدم باید سوالی بکنم که به نیاز خاص توجه داشته باشد. بازگشت به تلفن. بار دیگر بران شدم به سراغ تلفن بروم. وقتی تلفن را برمی داشت از او می پرسیدم چه کسی مسئول آموزش فروش است؟ مثلا جواب می داد آقای براون، مدیر فروش. ممکن است با آقای براون صحبت کنم و تلفنچی مرا با او در ارتباط می داد. وقتی تماس برقرار می شد می گفتم آقای براون، اسم من برایان تریسی است. من برای مؤسسه پرورش
پرورش مدیر کار میکنم. میخواستم بدانم آیا برایتان مهم است در مدت 12 ماه فروشتان را 20 تا 30% افزایش بدهید؟ فکر میکنید چه جوابی میگرفتم؟ تقریبا همه در جوابم میگفتند بله حتما. موضوع از چه قرار است؟ فواید اصلی را تکرار کنید. بعد از آن به تکرار درباره فواید و مزایای خدمتمان حرف می زدم. آقای براون، ما روشی ابداع کرده ایم که فروش شما را در مدت چند ماه 20 تا 30 و حتی 50% افزایش می دهد. مشتری معمولاً می گوید راستی چگونه این کار را می کنید؟ و من جواب می دهم دقیقاً به همین دلیل با شما تماس گرفتم. تنها 10 دقیقه از وقت شما را می خواهم تا این روش را برایتان توضیح بدهم. شما می توانید پس از آن تصمیم بگیرید که آیا این روش مطابق میل و خواسته شما هست یا نیست. من از شکست نومید شدن در برقراری تماس‌های تلفنی به جایی رسیدم که هر 5 تماس تلفنی در 4 مورد و یا حتی از هر 10 تماس تلفنی با 9 مورد می توانستم قرار ملاقات بگذارم. با این روش ساده در مدت 2 ماه به اندازه 1 سال فروش کردم. سوال آغازین شما باید تولید بهت و حیرت بکند. واقعا این چیست؟ از چه روشی حرف میزنید؟ چگونه این کار را میکنید؟ اگر به این شکل نبود باید روی سوالات خود تجدید نظر کنید. مقاومت در برابر فروش امری طبیعی است. اگر مشتری بگوید من آنقدرها علاقه ای ندارم، معنایش یکی از این 2 مورد است: یا سؤال شما به قدر کافی قوی نیست و یا کسی که با او صحبت می کنید آن مشتری نیست که قرار است با او تماس بگیرید. احتمالاً با فرد اشتباهی صحبت می کنید. وقتی سخن خود را با عبارات یا سؤال قدرتمندی شروع می کنید، در ردیف فروشندگان نخبه و برگزیده قرار می گیرید. به جای اینکه چند دقیقه وقت خود را تلف کنید و درباره موضوعات بی اهمیت حرف بزنید، مستقیما به سراغ اصل موضوع می روید که مشتری خواهان بیشترین علم و اطلاع درباره آن است. خنثی کردن مقاومت اولیه در برابر فروش. هرگاه برای اولین بار به یک مشتری زنگ میزنید، او را از کاری که در حال انجام دادن آن است باز می‌دارید. این کاری که او در حال انجام دادن آن است در نظرش مهمترین کاری است که باید انجام بدهد. این کار در نظر او مهمتر از حرفی است که با شما می‌خواهد به او بزنید. همه کار دارند، سرشان شلوغ است. به همین دلیل همیشه باید انتظار داشته باشید مقاومت اولیه‌ای در برابر کارتان وجود داشته باشد. حتی اگر بهترین محصول را به بهترین قیمت ارائه کنید، با این مقاومت اولیه روبرو می‌شوید. در اینجا به روش ساده‌ای اشاره می‌کنیم که می‌توانید به کمک آن این مقاومت اولیه را از میان بردارید. وقتی مشتری می‌گوید از تلفنتان متشکرم، اما من علاقه‌ای به کالای شما ندارم و یا ما هنوز فعالیتمان را شروع نکرده ایم، نباید حرف او را جدی بگیرید. مشتری بالقوه اطلاعی ندارد که محصول یا خدمات پیشنهادی شما تا چه اندازه ارزشمند هستند. مقاومت او یک مقاومت طبیعی است و آن را در برابر هر فروشنده‌ای بروز می‌دهد. با این مقاومت برخورد کنید. می توانید حالا به او بگویید بله، اشکالی ندارد. اغلب اشخاص در صنعت شما به همین شکل شما احساس می کردند، اما حالا بهترین مشتری ما شده‌اند و ما را به دوستان خود توصیه می کنند. وقتی مشتری این حرفا را می شنود، بلا فاصله از کاری که می کند دست می کشد و به شما گوش می دهد. به احتمال زیاد می گوید راستی، خب برای ما چه می توانید بکنید؟ جملات قبلی خود را تکمیل کنید. حالا می توانید به طور مشخص‌تر درباره حرفه مشتری خود حرف بزنید. می توانید بگویید بسیار خوب، اغلب اشخاص در صنعت خدمات مالی ابتدا اینگونه
فکر می‌کردند، اما حالا در شمار بهترین مشتریان ما قرار گرفتند و ما را به دوستانشان توصیه می‌کنند. رابرت سالدینی در کتاب نفوذ به تأثیر و نقش اثبات‌های اجتماعی در فراهم آوردن اعتبار و بالا بردن اشتیاق اشاره می‌کند. اثبات‌های اجتماعی را دیگران ایجاد می‌کنند. اشخاصی که قبلاً کالا یا خدمات شما را خریداری کرده اند، هرگاه مطلبی از سوی کسی که شبیه به ماست گفته می شود و ما این مطلب را می شنویم، بلا فاصله به دانستن آن علاقمند می گردیم. اگر اشخاص متعددی مانند ما محصول خاصی را خریداری کرده باشند، خود به خود به این نتیجه می رسند که انتخاب خوبی است. اگر ما هم این کالا و یا خدمات را برای خود سفارش بدهیم. وقتی مشتری بالقوه میگوید راستی خب برای ما چه میتوانید بکنید، میتوانید بگویید این دقیقاً همان موضوعی است که میخواهم درباره‌اش صحبت کنم و برای این کار به 10 دقیقه از وقت شما نیاز دارم. میتوانید بعد از آن تصمیم بگیرید. اغلب اوقات مشتری به خصوص اگر سرش شلوغ باشد میپرسد بسیار خوب، آیا میتوانید تلفنی اطلاعات بیشتری در اختیار من بگذارید؟ تلفنی فروش نکنید. جواب شما باید این باشد: آقای مشتری، خیلی خوشحال میشوم تلفنی اطلاعاتی را در اختیار شما بگذارم، اما چیزهایی هست که باید به شما حضوراً نشان بدهم. شما شخصاً باید آنها را ببینید. این کنجکاوی مشتری را برمی‌انگیزد. حالا به مشتری 2 زمان متفاوت بدهید. آیا 3 شنبه صبح برای شما مناسب است یا 4 شنبه بعد از ظهر را ترجیح می دهید؟ توجه داشته باشید که هدف از برقراری نخستین تماس تلفنی این نیست که کالایتان را بفروشید و یا حتی درباره کالا یا خدمات خود حرف بزنید. جز درباره این قرار ملاقات گذاشتن درباره هیچ موضوع دیگری بحث نکنید. به هیچ وجه تلفنی درباره محصول یا قیمت خود حرف نزنید. از کنار بهانه ها عبور کنید. در مواقعی خریدار اگر سرش شلوغ باشد میگوید ممکن است با پست اطلاعاتی برای من بفرستید. اگر مطالبی را با پست بفرستید با احتمال زیاد کارتان بی اثر می شود. مشتری احساس می کند به قدر کافی اطلاعات به دست آورده است که درباره خرید کردن یا نکردنش تصمیم بگیرد. ارسال پستی اغلب تلف کردن وقت و هدر دادن پول است، مگر اینکه از فاصله دور فروش بکنید. وقتی مشتری از شما می‌خواهد مطالبی را با پست برای او بفرستید، در جوابش بگویید بسیار خوشحال می‌شوم که این کار را بکنم، اما این روزها نمی‌توان روی پست حساب کرد. اگر موافق باشید 3 شنبه بعد از ظهر که در حدود منطقه شما هستم شخصاً اطلاعات لازم را برایتان بیاورم. آیا در آن وقت خودتان تشریف دارید؟ از میدان به در نروید. حالا مشتری ممکن است آخرین تلاش خود را بکند تا از ملاقات با شما شانه خالی کند. ممکن است بگوید بسیار خوب، می توانید 2 شنبه به من زنگ بزنید تا برای هفته بعد با هم قرار ملاقاتی بگذاریم. اما اگر به این درخواست تن بدهد، ممکن است مشتری 2 شنبه آینده وقتی به او زنگ می زنید در جلسه‌ای شرکت کرده باشد که هرگز تمام شدنی نیست. به جای آن به او بگویید آقای مشتری، تقویم جلوی من است. حتما شما هم برگ فهرست برنامه هایتان را دارید. خریدار همیشه خواهد گفت که برگ فهرست برنامه هایش در مقابل اوست. بعد شما میگویید اگر موافقید همین حالا زمان ملاقات را مشخص کنیم. اگر مشکلی پیش آمد که نتوانستید در زمان تعیین شده مرا به حضور بپذیرید، می توانید زنگ بزنید تا زمان دیگری را برای این ملاقات در نظر بگیریم. 3 شنبه ساعت 3 بعد از ظهر برای شما مناسب است؟ وقتی مشتری احتمالی میپذیرد
که در زمان به خصوص با شما ملاقات کند نخستین فروش خود را کرده اید. این فروش حقیقی را امکان پذیر می سازد. بعد از آن روز و ساعت ملاقات را دوباره تکرار کنید تا تایید شده باشد. در ضمن شماره تلفن خود را به او بدهید تا اگر مشکلی برای او پیش آمد بتواند آن را به شما اطلاع بدهد. وقتی این کار را کردید از مشتری احتمالی تشکر کنید و بگویید متشکرم، میدانم شما از کالای من خوشتان خواهد آمد. پس نتیجه میگیریم وقتی مشتری احتمالی میپذیرد که در زمان به خصوص با شما ملاقات کند نخستین فروش خود را کرده اید. این فروش حقیقی را امکان پذیر میسازد. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.